سلام رفقا. امروز میخوایم درباره مکانهایی صحبت کنیم که در اونجا اتفاقات جالبی نیفتاده به دلایل مختلف متروکه شده. پیشنهاد میکنم برای اینکه هیچ صحنه‌ای رو از دست ندید این ویدیو رو تا آخر ببینید. پس بی معطلی بریم با همین ویدیو رو ببینیم. جن‌زده ترین جزیره در جهان که گردشگران حق بازدیدشو ندارن. در شمال دریاچه ونیز میان این شهر و جزیره لیدو جزیره کوچکی به نام پووگلیا وجود داره که توسط کانال آب به دو قسمت تقسیم شده. در سال 1348 بسیاری از مردم ایتالیا به بیماری طاعون مبتلا شدند. در اون زمان بیماری طاعون قابل درمان نبود. برای اینکه این افراد رو در یک مکان جمع کنن، هر کسی کوچکترین علائم بیماری از خودش نشون میداد به این جزیره تبعید میشد. رقم بالایی از انسانهایی که حتی دچار طاعون هم نشده بودند با ورود به پووگلیا دیگه موفق به خروج از اون نشدند. حدود 160,000 نفر در این جزیره در گودالای بزرگی که به عنوان گورستان‌های جمعی به کار میرفت دفن شدند یا سوزانده شدند. گفته شده چون تعداد این افراد خیلی زیاد بوده 50% از خاک این جزیره خاکستر انسانه. اتفاقا در همین جزیره پناهگاهی برای بیماران روانی وجود داشته که دکترای این پناهگاه آزمایش‌های فوق‌العاده عجیب و غریب و وحشتناکی بر روی این بیماران انجام میدادند. این آزمایش‌ها به حدی فجیع بوده که بسیاری از بیماران برای فرار خودشونو از بالای ساختمون به پایین پرت می‌کردند. گفته میشه این دکتر هم مورد اذیت و آزار ارواح مردگان این جزیره قرار گرفته و در نهایت از بلندترین برج اونجا خودشو به پایین پرت کرد. هتل بنف اسپرینگ، یک هتل زیبا و یک منظره چشم نواز در دل طبیعت که سایه سنگین ارواح بر تاریخ و پیشینش سنگینی میکنه. اتاق 873 در این هتل گذشته خونین داره، چرا که یک خانواده یعنی پدر و مادر و دختر کوچیکشون در این اتاق به قتل رسیدن. بعد از پایان تحقیقات پلیس خدمه برای تمیز کردن اتاق اومدن ولی شاهد اتفاقی عجیب بودن. گفته میشه اثر انگشت دختر کوچولو که روی آینه بوده به هیچ عنوان پاک نشد و همچنان روی آینه این اتاق باقی مونده. به همین دلیل مدیریت هتل دستور بسته شدن این اتاق داد. نکته جالب این که گردشگرها ادعا میکنن روح این خانواده رو حین گشت و گذار در مناطق اطراف این اتاق مشاهده کرد. از طرف دیگه حادثه منجر به مرگ دیگه‌ای هم در این هتل اتفاق افتاده که بازم احتمال تسخیر شدگی این هتل رو بیشتر میکنه. حادثه این بار با مرگ نوعروسی جوان در ارتباطه. عروس جوونی که هنگام پایین اومدن از پله ها پاش به لباس گیر کرده و از پله ها سقوط میکنه. به علت شکستگی گردن کشته میشه. مدت کوتاهی بعد از این اتفاق تلخ بسیاری ادعا کردند که روح زن جوان رو حین پایین اومدن از پله ها دیدن. در ادامه این وقایع روح او کم کم در نقاط دیگه از هتل هم مشاهده شد. البته در حالی که هنوزم لباس عروس زیبا و سفید رنگشو به تن داشته. یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید تا یه وقت حین تماشای کلیپ تسخیر نشید. زندان هولمزبورگ، این زندان با نام مستعار خانه وحشت زندانی بود که از سال 1896 تا 1995 در شهر فیلادلفیا و پنسیلوانیا اداره میشد. در این زندان وحشتناکترین و فجیحترین قتل‌ها و شکنجه هایی که بر روی زندانی ها میتونه انجام بشه اتفاق افتاده. این مکان چندین دهه بحث برانگیز محل پروژه‌های تحقیقاتی درماتولوژیک، دارویی و سلاح‌های بیوشیمیایی بود که بر روی زندانیان انجام میشد. اکثر زندانیان این ندامتگاه عمرشون رو در انفرادی گذروندن و معروفترین این زندانیا آل کاپونه. در این زندان قتل‌ها و شکنجه‌های شدیدی رخ داده.
حتی بعضی از این زندانی ها برای اینکه از این شکنجه های وحشتناک خلاص بشن مجبور می شدن به حدی به خودشون صدمه بزنن که حتی منجر به مرگشون شده. در این زندان با زندانی ها به شیوه های وحشتناکی رفتار می شد. مثلا بعضی از زندانی ها رو در فصل زمستان با آب سرد می شستن و حمامشون می کردن. بعد اونا رو توی سرما ول می کردن تا آبایی که روی پوستشون مونده یخ بزن و شکنجه بشن. یا حتی بعضی از زندانی های داخل انفرادی دست و پاشون رو از پشت می بستن و در دهانشون یک میله آهنی می زشتن و اگه می خواستن فرار کنن یا حتی سرشون رو تکون بدن زبونشون بریده می شد. خب این دیگه جای تعجب نداره که روح زندانی ها این زندان رو تسخیر کنن و صدای وحشتناکی در این مکان به گوش برسه. گورستان یونیون در کانکتیکات تنها گورستان موجود در فهرست نقاط ترسناک گورستان یونیون در ایستون کانکتیکاته و تاریخ شکلگیری اون به سالهای 1700 برمیگرده. افرادی گفتن که مرتباً شبحی رو میبینن که به نظر میرسه یه لباس سفید یا لباس عروس به تن داره. اد و لورین وارن، زوجی که در فیلمایی مثل کانجورینگ درباره این مکان کتابی هم نوشتن. اد وارن ادعا میکنه که از این روح تصویری ویدئویی هم ضبط کرده. چند نفر از شماها تا حالا شب تنهایی به قبرستون رفتید؟ تو کامنت ها از تجربه هاتون برامون بگید. دروازه جهنمی مدفون در حلقه هوسکا در جمهوری چک. این قلعه در فاصله سالهای 1253 تا 1278 ساخته شد. عمارتی بزرگ که به ویژه برای مسدود کردن یک گودال مرموز و بی انتها شکل گرفت. جایی که مخلوقات شیطانی از اونجا راه خودشون رو به دنیای ما باز می‌کردن. این عمارت اکنون در 47 کیلومتری شمال شهر پراگ واقع شد. داستانه ترسناک بسیاری در مورد این گودال و هیولاهای اون نقل میشه که در سیاهی شب و با کمک پنجه های تیز راه خودشون رو هموار کرده و به دنیای ما قدم گذاشتن. ساکنان دهکده که از این مسئله وحشت زده شده بودن شبا از خونه هاشون خارج نمی شدن و بسیاری از اونا حتی در طول روز و زیر درخشش نور خورشیدم در نزدیکی این گودال دیده نمی شدن. مدت‌ها قبل از ساخت قلعه همه زندانیان روستا که به خاطر گناهان خودشون محکوم شده بودن به لبه گودال آورده و به داخل اون آویزان می شدن. اگه کسی زنده از گودال خارج می شد مورد بخشایش قرار می گرفت و آزادی خودش رو به دست می آورد، هرچند که این مسئله به ندرت اتفاق می افتاد. گفته میشه یکی از نخستین افراد محکوم به محض پرتاب شدن به داخل گودالو از شدت ترس پیاپی جیغ میکشید و به شدت ترسیده بود. وقتی روستایی‌ها که خودشون هم ترسیده بودن اونو از میان تاریکی داخل گودال بالا کشیدن شاهد صحنه‌ای بودن که همگی رو به جنون رسوند. زندانی مرد جوانی بود اما تنها در عرض چند دقیقه حضور در گودال بسیار مسن‌تر به نظر میرسید، به طوری که تمام موهای سرش سفید شده بود. این مکان تنها به یه دلیل ساخته شده و اونم عقب نگه داشتن هیولاها و جلوگیری از حمله اونا به مردم محلی. حتی مدت‌ها بعد از اون که این گودال بی انتها مسدود شد همچنان افسانه‌های عجیب بیشتری در مورد این قلعه بر سر زبان‌ها بود. به عنوان مثال گفته میشه که اگه در طول شب به دقت به صداهای طبقات تحتانی گوش بدید بیشک صدای جیغ مخلوقات بالداری رو میشنوید که سعی میکنن با کمک پنجه های خودشون راهی برای ورود به سطح زمین پیدا کنن. خب گایز، امیدوارم که از این ویدئوی عجیب خوشتون اومده باشه. ممنون میشم که ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ویدئوی بعدی ما که در مورد گیرونترین خانه های جهانه رو از دست ندید. روز خوش و خدا نگهدار.